شیرازی، میرزا محمد حسین شیرازی که صاحب تنباکو بود، بسیار بزرگوار، واقعا بزرگوار بود. وقتی که فتوای تنباکو را میده، خب در ایران گفتم که دیگه مردم سیگریت نمیکشه، چیلیم نمیکشه و انگلند کسته امو اهداف شومشی از دمنی ایران کسته از بین موره. آیت الله العظمی عراقی بزرگوار که سالهای قبل از دنیا رفته و یم بسیار بزرگوار بوده، واقعا عارف بالله بوده، یک مجتهدی بسیار جانانه و یک مجتهدی بسیار واقعا یعنی خداپرست. این قصه منه که ما از میرزا محمد حسین شیرازی بزرگ ما شنیدم که ما یک روز که از سامره حج زیارت کردم و از این رفتم گفتم پس ما به طرف کربلا آمدم. در میرا یک جایی که روک شدم، یک اقوامی بود خانه ازنا روک شدم، اونا دید که میرزا محمد میرزای شیرازی است، مجتهد است، به هر حال بس خاطر تواضع از ما کرد، بسیار خدمتی از ما را کرد. در همزی دوران مگه یک زن اماد نقاب پوشیده بود، اماد یک هدیه پیش کرد، یا غذا آورده یا چای آورده، میتونم گفته السلام علیک یا خادم العباس. بس ایرش بس رفتم ما سید محمد حسین میرزای شیرازی ما حیران ماندم، از او مرتیکو از مردا پرسان کردم که این خانم که اماد چرا مرا گفت که یا کسته خادم عباس کسته خادم عباس یعنی نوکر حضرت عباس دوسته. و قصه منم میگه که این زن کسته مریض مشنه و بسیار شدید کنسر مشه و در حالت مرگ است. ما ایره در برای حرم ابوالفضل عباس، وقتی که در حرم حضرت ابوالفضل عباس میره و این زن در عالم رویا میگرنه که حضرت عباس گیری امام حسین علیه السلام یک شفاعت منه میگه که ای آقا ای برادر عزیز ایم ده از من درو حاجت میخواه و شفایق میخواه. امام حسین علیه السلام میگه که این وقت از این گذشته، کار گذشته، این دیگه باید او دنیا کسته باید بوره. باز کسته این زن گریه مونه زاری مونه درو میگه ما گریه مونم که شفا بدی. امام حضرت ابوالفضل عباس گیره امام حسین یک بار دیگه کسته میگه که ما از تو گزارش مونم که ایره سفارش کسته از خدا کنم تا ای شفا یاب شونه. امام حسین علیه السلام کسته میگه خدا تو رو باب الحوائج قرار داده و برو ایره شفا بدی از اذن پروردگار عالم. ای زن کسته شفا یاب میشه. میگه از امروز زمان بعد هر کسی که کد ابوالفضل عباس کو زیارت چی موره، کد امام حسین زیارت چی موره، ای زن را که ابوالفضل عباس شفا داده ای او را میگه که یا خادم العباس، یک لقب میده. هر کس که زیارت موره خانه از مو که مو او را کسته ای زن او را میگه یا خادم العباس.